سلام و درود فراوان به شما عزیزان و دوستان. اومدم با فال روزانه ببینیم که توی 24 ساعت آینده چه اتفاقاتی قراره برای ما رخ بده. نیت کنید، لطف بفرمایید دستتون رو بذارید روی قلبتون و به نیت فال امروز زیر لب نام خودتون و نام مادرتون رو زمزمه کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. لا حول ولا قوة الا بالله. میگه یه خبر غافلگیر کننده یا شوکه کننده از یک نفر دریافت میکنی. یه اتفاقی که انتظارش رو نداشتی برات رخ میده. از کسی که در واقع انتظارش رو ندارین یک پیام دریافت میکنید. یک گره از مشکل شما باز خواهد شد، یعنی کار اداری شما در واقع حل خواهد شد. به کسی شکی داشتید، میگه شک شما طی 24 ساعت آینده برطرف خواهد شد. یک خبر خوشحال کننده به دست شما خواهد رسید. پولی که در واقع منتظرش بودین امروز دریافتش میکنید، به دستتون میرسه. با یک دوست قدیمی که در واقع خاطرات خیلی خوبی با هم داشتید برخورد میکنید. به یک مهمانی دعوت میشید، به یک مهمانی معنوی در واقع دعوت میشید. پیشنهاد کاری رو دریافت میکنید. میگه کسی که شما رو ناراحت کرده بوده در واقع میگه تاوانش رو پس میده. میگه رحمت خدا شامل حالت میشه. میگه نور بهت میباره. میگه عذابی شدید رو ازت دور میکنیم. میگه شب قبل خواب عجیبی دیدی که در واقع تعبیر بسیار روشن و خوبی داره. میگه انسان بسیار خیرخواهی هستی، به خاطر همین دعای دیگران باعث میشه که خیر و برکت و نور در واقع سر راهت قرار بگیره. سحر و جادویی برای شما گرفته شده ولی میگه باطل میشه. میگه به خاطر در واقع به خواست خداوند باطل میشه. میگه مکری که برای شما به کار رفته به خود اون فرد در واقع بر میگرده. میگه غم و غصه داری، غصه هات تموم میشه. غصه هات تموم میشه. میگه از یک دوست یک کمکی بهت میشه، حالا یه قرضی داده میشه، یه کاری برات انجام میده. میگه یک مشکلت رو حل میکنه. میگه قهر و کینه اگر در خانواده بوده، ناراحتی به وجود اومده بوده، میگه برطرف میشه، کدورت ها و کینه ها رفع میشه. دوستان ممنون که با فال روزانه با من همراه بودید. تا یک فال روزانه دیگه شما رو به خدا میسپارم. اگر که
خوب بود به هم بگید و کامنت بذارید.